سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه، سرحال و سلامت باشید. ممنون که از این قاب تماشاگر ما هستید. شاهین عباسیان هستم، دبیر درس فیزیک. قراره یه چند جلسه کلاس برای دوره سال 11 همتون تو بعضی از مباحث در کنار شما عزیزان باشیم. انشاءالله با کمک هم دیگه کمی مطالبی رو با هم دوره کنیم. امروز در فصل جریان ها و مدارهای الکتریکی قسمت پیل ها باتری ها رو سعی میکنیم کامل با هم دوره کنیم، قسمت مهمی از اون فصله. سعی میکنیم از فصل مغناطیس، فصل القا، حالا جو قسمت هایی که باز به نظرمون میاد برای بچه ها توی اونجا ضعف بیشتره و بیشتر بهتون کمک میشه کار کردن باهاتون، در خدمت شما باشیم. اگر آماده هستید اوکی به من بدید بچه ها. اگر آماده اید اوکی بدید. مرسی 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 بچه ها. مرسی. خب من میخوام بچه ها مطلب رو شروع کنم براتون. لطفاً تو زمانهایی که من ازتون نمیخوام کامنت نذارید، چون من نمیرسم ببینم. بچه ها وقتایی که ازتون میخوایم لطفاً چیزی تایپ کنید، بنویسید و جواب سوالی اگه میخواید بدید یا سوالی اگه بپرسید که من متوجه سوالتون بشم که قاطی سوالهای دیگه گم نشه. خب شروع میکنیم بچه ها. خوب دقت کنید بچه ها، من میخوام امروز راجع به باتری یا پیل براتون صحبت کنم. شما فرض کنید بچه ها من یه باتری دارم. باتری رو چجوری تو مدار میبندیم؟ ما یه باتری داریم، میدونید این صفحه مثبتشه، این صفحه منفیشه. به این شکل باتری تو مدار بسته میشه. یه مقاومتی مثل مقاومت آر رو ما به این بستیم، این مقاومت آره. یک ولت سنج هم بچه ها دو سر این باتری گذاشتیم و حالا یک آمپر سنجی هم در مسیر این باتری قرار میدیم، ببینیم چی رو به ما نشون میده. خب این هم آمپر سنج. خوب دقت کنید بچه ها، خوب دقت کنید، حواس به من باشه. اولا باتری چیه؟ توی مدار باتری چیه؟ کارش چیه؟ ما میگیم بچه ها باتری قسمتی از مداره که انرژی لازم برای حرکت بارهای الکتریکی در مدار رو تامین میکنه. هر باتری دو تا مشخصه داره. یه مشخصش بچه ها بهش میگن نیروی محرکه یا اپسیلون، که بهش میگن نیروی محرکه پیل، که طبق تعریف کتابتون، حالا من بخوام تعریف کلاسیک کتاب رو بهتون بگم، کتاب گفته نیروی محرکه پیل مقدار انرژی که یک باتری باید صرف بکنه تا یک کولون بار، یعنی واحد بار الکتریکی رو از پایانه منفی به مثبت حرکت بده. حالا از پایانه مثبت به منفی حرکت بده، به این میگن نیرو محرکه. اما بچه من اگه بخوام خودمونی تر به شما بگم که در حقیقت بچه ها کار نیروی محرکه پیل چیه، اصلا نیروی محرکه پیل چیه، شما فرض کنید یه باتری ماشین رو در نظر بگیرید. یه باتری در نظر بگیرید مثل باتری ماشین. خب باتری ماشین شاید ریافتون هم ریافتش همتون دیده باشید، اینجوری بچه مثلا چند تا هم جا داره واسه اسیداش. یه قطب مثبت داره، یه قطب منفی داره. روی باتری ماشین نگاه کنید نوشته 12 ولت، یعنی باتری ماشین یک باتری 12 ولتیه. اون عددی که بچه ها روی باتری ها می نویسن که میشه حد اکثر ولتاژی که دارن، اونم زمانی که ازشون جریان عبور نمی کنه، به اون میگن بچه ها نیرو محرکه. الان همین باتری قلمی ساده رو شما در نظر بگیرید، یه باتری قلمی روش رو بخونید نوشته 1.5 ولت. اون 1.5 ولتی که روش نوشته رو بهش میگن نیروی محرکه باتری یا نیروی محرکه پیل. پس حواستون رو جمع کنید بچه ها. نیرو محرکه اون عدد، اون چیزیه که روی باتری می نویزن. حالا باتری ها یه چیز دیگه هم دارن بچه ها، بهش میگن با آر کوچیک نشون میدن، بهش میگن مقاومت درونی. به هر حال بچه ها باتری، به هر حال باتری یک ابزار الکتریکیه که وقتی تو مدار بسته میشه جریان ازش عبور میکنه، و چون جریان ازش عبور میکنه به دلیل عبور جریانی که ازش داره خود باتری هم مقاومتی در مقابل عبور جریان داره. حالا منو نگاه کنید،
باتری ها ویژگیشون اینه که جریان رو از قطب مثبت خودشون خارج میکنه. به این شکل. من اگه بخوام جریان عبوری از یک باتری رو حساب کنم اینجوری میشه بچه ها. آی مساوی است با اپسیلون یعنی نیروی محرکه تقسیم بر آر به اضافه آر. یعنی بچه ها برای محاسبه جریانی که از یک مدار میگذره، حالا ساده ترین مدار ممکن رو شما در نظر بگیرید، مداری که یه باتری داره با یه مقاومت، حالا یه ولت سنج و آمپر سنج هم داره که ولتاژ و آمپر رو میخوان در نظر حساب کنن، میگه جریان عبوری از این مدار آی میشه نیروی محرک اپیل که بر حسب ولت تقسیم بره مجموع مقاومت ها. حالا مجموع مقاومت ها میشه یک مقاومت خارجی و مقاومت درونی پیل که اگه اینا رو با هم تقسیم کنیم جریان رو به ما میده. اما یه سه جالب بهتون بگم بچه ها. شما فرض کنید من یه باتری خریدم، باتری نوع 12 ولتیه. میام بچه ها چیکار میکنم؟ میام یه ولت سنج میزنم دو سرش. خوب دقت کنید، یه ولت سنج که من دو سرش بذارم دقیقاً بچه ها عددی که ولت سنج نشون میده با عددی که روی باتری نوشته برابر میشه. یه باتری 1.5 ولتی قلمی رو در نظر بگیرید، نوع هم هست باتری، یه ولت سنج میذارید دو سرش، میبینید میاد روی 1.5 ولت وای میسته. اما همین باتری که روش مثلا نوشته 12 ولت اگر توی همچین مداری بسته بشه، عددی که نشون میده ولت سنج از عددی که رو باتری نوشته کمتره. عدد ولت سنج همیشه اینجوری میشه بچه ها، میگن عددی که ولت سنج دو سر پیل نشون میده میشه نیروی محرکه پیل منهای آر درونی در آی. به این آر درونی در آی دقت کنید، به این آر درونی در آی در اصطلاح میگن چی؟ میگن بچه ها افته پتانسیل در پیل. یعنی توجه کنید بچه ها، تو مداری که شما یک باتری دارید همیشه و همیشه بچه ها عددی که ولتاژ دو سر پیله از اون مقداری که روی باتری نوشته اگر مدار برقرار بشه همیشه مقدار کمتره. اون یه مقداری که کمتره رو بهش میگن افت پتانسیل در پیل. پس بچه ولتاژ خروجی یک باتری با اون عددی که روش نوشته برابر نیست. خب بهش میگن افت ولتاژ، افت پتانسیل در پیل. حالا بچه من یه سوال ازتون میپرسم، این باتری شما یک ولتاژ خروجی داره، سوال من از شما اینه بچه این ولتاژ خروجی رو میده به کی که مصرف کنه واسش؟ میشه به من بگید؟ ببین یه ولتاژ، ببین یه اپسیلونی داره منهای آر آی میشه ولتاژ خروجی، قرار این ولتاژ به کی برسه؟ باریکلا مقاومت خارجی مدار، باریکلا. ببینید باتری یه حد اکثر ولتاژی داره به اسم اپسیلون که اونو به تو نمیده. وقتی مدار بسته میشه به اندازه آر درونی در آی این کم میشه، یه خروجی داره. این خروجی شو باریکلا میده به این مقاومت خارجیه. میگه عباسیان خب من یه چیزی فهمیدم، میتونم بگم ولتاژ دو سر پیل وی آره خارجی در آیم میشه؟ میگم آره. یعنی بچه شما میتونید برای ولتاژ دو سر پیل دو تا فرمول بلد باشید. یه فرمولش که اینه اپسیلون منهای آره درونی در آی، یکی میشه آره خارجی در آی. خب بیاییم مثلا این سراغ جزوه. تو جزوه چی گفتیم بچه ها؟ پیلو تعریف کردیم تو جزوه براتون، نیرو محرکه پیلو گفتیم چیه، گفتیم چی. بیایید با من بچه ها، میگه آی میشد اپسیلون به روی آر به اضافه آر، وی دو سر پیل دو تا فرمول داره، یکی از اپسیلون منهای آر آی، یکی هست آر خارجی در آی. اما دو تا فعالیت کتابتون داره که بچه اینو تو کنکور هم حتی مهمن، که آقا در چه شرایطی چه ویژگی هایی باید وجود داشته باشه که ولتاژ دو سر پیل اون عددی که میذاریم بچه ها، اون عددی که ولت سنج نشون میده با عددی که روی باتری نوشته برابر بشه. خوب گوش کنید، منو نگاه کنید بچه ها. من میگم آقا
مگه فرمول ولتاژ دو سر پیلی نبود؟ بود اپسیلون منهای آر درونی در آی. من اگر بخوام، بچه ها گوش کنید به جمله من، اگر من بخوام عدد ولتاژ دو سر پیل با عددی که روی باتری نوشته با هم برابر بشه، این مقدار آر درونی در آی که افت پتانسیل در پیله باید چند بشه بچه ها؟ صفر بشه. باید چند بشه؟ صفر بشه. خب حالا من رو نگاه کن. پس وی که میشه اپسیلون منهای آر درونی در آی، خوب دقت کنید، وی هست اپسیلون منهای آر درونی در آی. میگه اگر حاصل ضرب این آر درونی در آی بشود صفر، ما میتونیم بگیم وی و اپسیلون با هم برابر میشه. خب چند حالت امکان داره؟ دو حالت. یکی اینکه آی بشه صفر، یعنی مدار قطع باشد. مدار قطع باشد یکی از حالت ها اینه. اگر مدار قطع باشه جریان بشه صفر، اگه جریان بشه صفر آر درونی در آی میشود صفر، وی و اپسیلون با هم برابر میشه. یه حالت دیگه هم اینه بچه‌ها که خب خود آر درونی بشه صفر، یا در اصطلاح پیل یا باتری آرمانی باشد. یه بار دیگه دقت کنیم. پس بچه‌ها گوش کنید، دو حالت پس وجود داره که ولتاژ دو سر پیل، در دو حالت ولتاژ دو سر پیل، اتفاقا تست کنکور امسالم بود، تست کنکور امسالم بود، براتون حلش هم میکنم اگه خواستید خارج از کشور. در دو حالت بچه ها ولتاژ دو سر پیل با نیروی محرکه پیل، یعنی عددی که روش نوشته، برابره. اون دو حالت اینه که یا آی صفر بشه یا آر درونی صفر بشه، که در هر دو باعث میشه آر درونی در آی یعنی افت پتانسیل صفر بشه. خب بیایید با هم یه سوال حل بکنیم. خوب گوش کنید. مثال یک، تمرین مهم کتاب درسی تونه اینجوری میگه در مدار شکل زیر، خوب گوش کنید، هنگامی که کلید باز است. سوال هنگامی که کلید باز است یعنی چه اتفاقی افتاده بچه ها؟ هنگامی که کلید باز است یعنی چه اتفاقی افتاده؟ به من بگید ببینیم. جریان نداریم، باری که الله مدار قطعه. ببین هنگامی که کلید باز است یعنی چی؟ یعنی وقتی که مدار قطع است، یعنی وقتی که جریان چند است؟ صفر. ولت سنج 20 ولت رو نشون میده، وی میشه 20. که از اینجا بچه ها من میگم وقتی که آی صفره، گفته در نتیجه ولتاژ دو سر باتری شده 20. از این نتیجه میتونیم بگیریم آقا پس نیروی محرکه یعنی اپسیلونمون چند ولته؟ 20 ولته. چرا؟ چون وقتی آی صفره فرمول وی چیه؟ فرمول وی هست اپسیلون منهای آر درونی در آی. وقتی آی صفره این آر درونی در آی می شود صفر. چون آر درونی در آی می شود صفر، پس وی رو اگه من بذارم تو این فرمول 20، اپسیلون میشه 20 ولت. گوش کنید، یه بار دقت کنید به حرف من. پس وقتی کلید بازه یعنی جریان قطعه. ببینید من از دانش آموزام انتظار دارم الان، حالا یه چند بار با هم تکرار میکنیم ولی ملکه ذهنتون باشه، هر وقت کلید باز بود عددی که ولت سنج دو سر پیل نشون میده، عددی که ولت سنج دو سر پیل نشون میده میشه چی؟ اپسیلون. حالا دفعه بعد گفته هنگامی که کلید وصل میشه، وقتی کلید وصل میشه یعنی مدار برقرار میشه، ولت سنج وی رو چند نشون میده؟ 14 ولت نشون میده. نیروی محرکه و مقاومت درونی را بیابید. نیروی محرکه و مقاومت درونی را بیابید. کمکم کنید بچه های لحظه. ببینید من الان دو تا فرمول دارم. وقتی کلید وصله، یه فرمول واسه یه وی اینه، نگاه کنید،
میگیم وی هست، یه فرمولش اینه، هست اپسیلون منهای آر درونی در آی. فرمول شماره دو، وی هست آر خارجی در آی. به نظر شما عزیزای من الان راحت ترم از رابطه بالا برم یا از رابطه پایین؟ یک برم یا دو؟ باری کلا نگید با یک را سخت تره. آقا ما اگر حواسمون نبود تو کنکور یا تو امتحان از رابطه یک رفتیم چی میشه؟ نیما من نمیتونی ریوال بدی؟ نگاه کنید بچه ها، حواستون رو جمع کنید. من الان دو تا فرمول واسهتون نوشتم. یه فرمول نوشتم وی هست اپسیلون منهای آر درونی در آی، یه فرمول نوشتم وی شده آر خارجی در آی. خب وی رو که دارم، زرنگ باشید، تو رابطه بالا ما عملا دو تا مجهول داریم، هم آر درونی رو نداریم هم آی رو نداریم. اما تو رابطه پایین ما آر خارجی رو داریم که 7 اوهمه. خب این خیلی به ما کمک میکنه. چیکار میکنیم پس؟ بیایید با من پای تخته. من این رابطه ها رو پاک میکنم، اونی که میخوام استفاده کنم و مینویسم. میگم آقا من میتونم بگم فرمول ولتاژ دو سر پیل آر خارجی در آی هم میشه، آر خارجی در آی هم میشه. حالا میگیم در نتیجه ولتاژ دو سر پیل چند شده بود بچه ها؟ 14 میشه آر خارجی مون که 7 ضرب در آی. از اینجا آی که جریانه به دست میاد 2 آمپر. حالا من آیو دارم، خوب توجه کنید بچه ها، زرنگ باشید، زمانی که کلید وصله، این کلید وصل شده، خب ما چیا رو داریم؟ کلید وصل شده، ما آی رو که داریم، آر خارجی رو داریم، اپسیلون رو هم داریم، نیروی چی رو میخواییم؟ مقاومت درونی. فرمول آی رو مینویسم این پایین، میگم فرمول آی چی بود؟ اپسیلون به روی آر خارجی به اضافه آر درونی. جا گذاری میکنم، به جای آی چند میذارم؟ 2 میشود اپسیلون چنده؟ 20 به روی 7 به اضافه آر درونی، چون آر خارجی رو که خودش داده. از اینجا بچه ها یک طرف وسط این کنم، 14 به اضافه 2 آر میشود 20، این بیاد این ور 2 آر میشود 6، از اینجا آر مقاومت درونی میشود 3 اوهم. پس بچه من هر دو مشغولم به دست اومد، نیروی محرکم 20 ولت، مقاومت درونی 3. امیر حسین میگه 7 از کجا آمد؟ تو شکل پسر، نگاه کن تو خود شکل آر رو بهت داده، دیدی امیر حسین؟ تو خود شکل داده. خب بچه ها اگه این سوال رو فهمیدید اوکی به من بدید، من خیالم راحت شه. این خیلی سوال مهمیه، خیلی سوال مهم بود بچه ها، بسیار شبیهش، فقط عددش عوض شده بود. سوال کنکور امسال بود، خارج از کشور ریاضی داده بود فکر کنم، یه سوال داده بود فقط عدداشو عوض کرده بود، یعنی همین بود با عوض شدن عدد. خب خیلی راحت بود. بله اما بچه بعد از کلاس سعی میکنیم پی دی اف ها رو حالا یه جوری در اختیارتون بذاریم، خیلی نگران نوشتن نباشید تو کلاس. الان یه سوال، جزوه رو بس پی دی افش رو دارید الان بچه ها؟ پی دی اف جزوه رو دارید؟ چرا ندارید؟ من این نذاشتم واسه تون، نمیشه واسه شون بارگذاری کرد نیما جان؟ بارگذاری شده بچه ها، نگاه کنید، نه روی تخته بماند، جداگونه. خیلی خوب، میگم یه جوری به دستتون برسونم، میگم به دستتون برسونم. آه ببینید بچه ها، یا بهتون بگم تا اونجایی که من میدونم فکر کنم اون بالای من چای اسکایرومتون، خب یه علامت اینجوری هست، یه فلش توشه اینجوری، اونو بزنید جزوه رو اونجا میتونید وردارید بچه ها، رو اون بزنید جزوه اونجا هست.
فهمیدید بچه ها؟ یه علامت اینجوری هست بغل اون، نمیدونم علامت تصویر اون دسته که اینجوریه، اینو بزنید میتونید جزوه رو دانلود کنید. خب اما بچه ها من یه نکته خیلی مهم به شما بگم، خب گوش کنید. بعد میگم بچه ها با صحبت میکنیم که این PDF های نوشته های ما، یعنی اونسه که من تو کلاس مینویسم هم یه جایی قرار بدن شما بتونید برید دانلودش کنید. یعنی بچه ها خیلی نگران این نباشید الان تو کلاس من با عباسیان بنویسم حتما، نه، شما یه زحمتی بکشید یه ورق کاغذ زیر دستتون باشه، یه کاغذ ورق دست باشه، من اگه سوالی میگم با من حل کنید، تو کلاس فعال باشید. بچه ها یواش یواش قلقمون میفته دست هم، انشاءالله تو کلاس هایی که در آینده پشت هم خواهیم داشت قشنگ انشاءالله تو مباحثی که میخوایم کار کنیم به تسلط میرسیم. بچه های عزیزم یه رفته به من نگاه کنید، میخوایم یه تمرین داره، گوش کنید، حتما حتما براتون میذاریم، چشم چشم آرشام اون سوال کنکور رو هم رو چشمام میذارم برات حل میکنم. فعلا یه لحظه به من دقت کنید، یه لحظه من دقت کنید، دیگه بچه‌ها چیز تایپ نکنید، فقط به منو نگاه کنید، بیاد پیش من. کتابتون یه تمرین داره، گفت آقا جون نموداره بولتاژ دو سر یک باتری را بر حسب شدت جریان عبوری از آن به طور کیفی رسم کنید. که جالبه بهتون بگم بچه ها این سوال سنجش همین روز جمعه که بچه هایی که کنکور داشتن ازش تو سنجش هم سوال اومده بود. ببین فرمول ولتاژ دو سر پیل اینه، خوب نگاه کنید، وی مساوی است با اپسیلون منهای آر درونی در آی. در این رابطه بچه های عزیزم دقت کنید، در این رابطه اپسیلون که عوض نمیشه، آر درونی هم فرض به اینه که عوض نمیشه، مگر اینکه خوب دقت کنید، مگر اینکه بچه آر درونی هم تغییر نمیکنه، باتری فرسوده بشه. یه جمله ای داره کتاب درسیتون، میگه باتری هایی که فرسوده میشن مقاومت درونیشون خیلی زیاد میشه، که اونو من بعداً به عنوان نکته بهتون میگم یادآوری میکنه. ولی در حالت عادی ما فرض میکنیم توی باتری اپسیلون و آر درونی مقدار ثابتیه. این ما رو یاد یه خطی میندازه، خط ایگرگ مساویه با بی منهای آیکس. بگید بچه ها ببینم خط ایگرگ میشه بی منهای آیکس، معادله چیه؟ خط صافه؟ سهمیه؟ دایره از چیه؟ خطه آباری کلا خطه. که جالبه بدونید بچه ها این عدد میشه عرض از مبدأ، اینم عملا میشه چی؟ شیب. البته به خاطر منفی فرمول شیب این منفیه، شیب خط شما منفیه چون پشت آر منفیه، ولی خب اندازه شیب میشه مقاومت درونی. من یه چیزی به شما بگم، اگر شما نموداره خوب چشتون رو باز کنید، وی بر حسب آی رو، نموداره وی بر حسب آی رو بخواید برای بچه ها برای یک نمود برای باتری بکشید شکلتون اینجوری میشه. خب حالا بعضی از سوالا اینو تا ته ادامه میدن، در بعضی از سوالا نه، تا ته ته نمیاره. همه حواسا به من. عرض از مبدأش بچه ها این عدده که اینجاست میشه اپسیلون، شیبش اندازه شیب این خط میشه مقاومت درونی. پس بچه ها نمودار و بر حسب آی برای دو سر یک باتری یک خط صافه که عرض از مبدأش نیروی محرکه رو نشون میده و اندازه شیبش هم مقاومت درونی. حالا بچه ها یه چیز دیگه هم بهتون بگم، اگر خوب دقت کنید، اگر مقاومت درونی ناچیز باشد، خوب نگاه کن، اگر مقاومت درونی ناچیز باشد، این نمودار رو ببین، وی بر حسب آی، چون اگه مقاومت درونی ناچیز باشه
نمودار تو این شکلی بشه. شیب خطتون صفر میشه بچه. یعنی تو هر کاری بکنی هم بهت میگم انانسارا همه مدلش رو با هم تمرین میکنیم، شیب میشه مقاومت درونی. خب آخه نمیدونیم، ببین اگه تا ته ته بیاد آی میشه اپسیلون آروم، میشه اونو حفظ نکنیم؟ من از این فرمولا بدم میاد. بیایید بچه با هم دیگه یاد بگیریم بدونید شیب این خط مقاومت درونیه. آخه همیشه که تا آخر آخر نمیاره براتون ابوالفضل عزیزم، همیشه تا ته نمیاره. تو کنکورم یه بار تا اینجا آورده بود. خب اگر ما باز بچه ها اینجا عرض از مبدأ اپسیلونه، اگه خط صاف شد آره درونی صفره، چون آره درونی صفره هر آیی که عبور بکنه ویو اپسیلون با هم برابرن. خب اما بیایید با هم یه سوال برسیم بچه ها. این خیلی سوال خوبیه، البته بیشتر برای امتحانات مدرسه، معمولا معلم ها از این مدل سوال ها خوششون میاد. بچه ها این به طور کیفیه. خب نگاه کنید، دو تا نمودار داریم، وی بر حسب آی، یکی سمت چپ یکی سمت راست. فعلا میخوام راجع به سمت چپی صحبت کنم. منو نگاه کنید بچه، عدد ندارن نمودارا، نمودارا عدد روشون نیست. بیا پیش من خوب دقت کن، بیا میانه میبری رو وال. نگاه کنید بچه، من دو تا نمودار و آی دارم، شکل سمت راست شکل سمت چپ. اونو ولش کن، به من میگه تو این نمودار و آی سمت چپ بیا نیروی محرکه، نیروی محرکه و مقاومت درونی رو با هم مقایسه کنید. بچه ها قبول دارید که الان اینجا که عرض از مبدأ میشه اپسیلون، قبول دارید اپسیلون آ مساویه با اپسیلون بیه؟ یعنی نیرو محرکه آ و بی با هم برابره؟ خب آباریکلا. حالا بیا با من پای تخته کار دیگه باید دارم. همینجا بچه دکمه پاز رو بزنید، یه چیزی میخوایم یادآوری کنیم که میدونم شما بچه های درجه یک خیلی بهتر از من اینو بلدید، خیلی خوب بلدید، میخوایم با هم دورش کنیم. مفهوم شیب بچه ها، بگید ببینم یه خط افقی شیبش چنده بچه ها؟ یه خط افقی شیبش چنده؟ صفر. باریکلا خط افقی شیبش صفر. هر چقدری بچه ها خوب منو نگاه کنید، یه خطی قائم تر باشه، ببین به قائم نزدیک تر باشه شیبش بیشتره. هر چقدر به افقی شدن نزدیک بشه شیبش کمتره، علاوه اندازه. مثلا بچه ها من اگه یه خط اینجا بکشم A، یه خط اینجا بکشم B، این دستگاه X و Y، این ایکسه این وای، به شما بگم بین ای و بی شیب کدوم بیشتره، میگید ای بیشتره یا بی؟ آباریکلا نه، ای بیشتره. باریکلا چرا ای بیشتره؟ چون قائمتره. یا بچه حتی دقت کنی من یه همچین دستگاهی براتون میکشم، این وای، ببخشید این ایکس، این وای. الان بچه ها این خطایی که سربالایی هم شیبشون مثبته، اما این دوتا خطی که من میکشم نگاه کنی حالت سرسره دارن، یا به قول معلم ریاضیاتون با کلاسترش نزولی هن. حالت سرسره یا نزولی دارن. ما میگیم بچه ها اینا شیبشون منفیه، اما اگه این باشه A این باشه B، اندازه شیب کدوم بیشتر A یا B؟ بی. باری کلا، باری کلا که گول نخوردید. ببینید بچه ها اندازه شیب بی بیشتره، مثلا شیب ای منفیه دوه، شیب بی مثلا منفیه پنجه، چون به قائم نزدیکتره، ای افقی تره. حالا که شما اینقدر خفن و درجه یکید، این مدل سوالاتو مثل آب خوردن جواب میدید دیگه. الان بگید ببینم شیب کدوم بیشتره بچه ها؟ مقاومت درونی بی بیشتره یا آ؟ باریکلا شیب بی بیشتره، کاملا درسته بچه، چون اندازه شیب بی
بزرگتر از شیب نمودار است، پس مقاومت درونی بی بزرگتر درونی است. این هم مقایسه شون به طور کیفی. بریم سراغ شکل سمت راست. بیا بشه من تو شکل سمت راست بچه ها ببینید، عرض از مبدع این اینجا، عرض از مبدع این بالا، این اپسیلون است اینجا، اینجا اپسیلون بیه. گوش کنید، جریان، یکی پرسه جریانشون چی؟ ببینید بچه ها، با عوض شدن مقاومت خارجی که به یک باتری وصله، جریان ها متفاوت تغییر میکنه. اون چیزی که توی باتری تغییر نمیکنه، آن چیزی که در یک باتری عملا نمیتونه بگیم مقدارش ثابته، دو تا چیزه: نیروی محرک مقاومت درونی، وگرنه جریان ها که میتونه انواع مختلف داشته باشه. خب بگید ببینم بچه ها، الان اپسیلون آ بیشتره یا بی؟ اپسیلون آ بیشتره یا بی؟ اپسیلون آ، اپسیلون بیه. چرا؟ چون بچه ها عرض از مبدعش بیشتره، یه چشمون داره میبینه عرض از مبدع بیشتری داره. اما اگه به من گفت مقاومت درونی، میگه عباسیان شیب این نمودار اندازه شیبش میشه مقاومت درونی. الان بین آ و بی شیب آ بیشتره یا بی؟ مساویه باریکلا. ببینید هر چقدر یه خط قائمتر باشه شیبش بیشتره، باشه افقی تر بشه شیبش کمتره، اما دو خط موازی معروفن، خطوط موازی شیب یکسان دارن. چون شیب آ، شیب آ مساوی شیب بیه، پس مقاومت درونی آ مساوی مقاومت درونی بی میشه. اینم رابطه بین مقاومت درونیاش. خب این سوال کیفی، اما سوال با عدد چی؟ خب دو تا نمودار میخوام هم تحلیل کنیم. البته بچه ها، من قبل از اینکه این نمودارا رو تحلیل کنم، یه چیزی میخوام اینجا براتون بنویسم. همتون نگاه کنید. باز هم من میدونم شما عزیزان من اینی که من میگم و بلدین. حتما خیلی خوب. یه دوره ای با هم بکنید. یک دوره ای با هم بکنید. گوش کنید. شما فرض کنید بچه ها، من یه همچین مثلثی دارم، مثلث قائم و زاویه. حالا اگر این رو یک زاویه فرض کنیم که با محور افقی داره، ما به این میگیم ضلع مقابل یا مؤلفه چی؟ قائم این. به این میگیم ضلع مجاور یا افقیش. بچه ها شیب این وتر، شیب این وتر از لحاظ اندازه میشه اندازه ضلع مقابل به مجاور. بچه اصلا میخواید اینو به جای قائم و افقی بنویسم؟ ضلع مقابل به زاویه به ضلع مجاور. میگن شیب میشه مقابل به جاویه، قائم بر روی افقی، سینوس نمیشه. نه، بعضی ها بچه ها به شیب تانژانت آلفا هم میگن، تو ریاضی اشکال نداره ولی تو فیزیک یه ذره بیکلاسیه. چراشو من میدونم، تو خیلی گیر نده بابا. من یه وقتی معلم ها میان، من شنیدم از بعضی از معلم ها میگن نه کی گفته شیب همون تانژانت آلفاست. من همیشه گفتم اگر شما یک رفرنس همکارای عزیز که این حرف رو میزنن، معلم های گرامی که اینو میگن، معلم دوستان عزیز من که میگن، اگر یک رفرنس معتبر پیدا کردید، اهم از کتاب درسی یا رفرنس های معتبر دانشگاهی که توی نمودارهای فیزیک، تو اونایی که بچه ها مثلا نموداری که مثلا یه ضلعش ویه
یه زل اش آیه هم جنس نیستن، یا نموداری که وی و آیه مثلا آر و آیه، اگر یک جا فقط به شیب گفته بود تانجانت آلفا من دیگه فیزیک درس نمیدم. یعنی بچه شیب تانجانت آلفا در فیزیک نیست. قرآن خدا غلط نمیشه بنویسی تانجانت آلفا، میگم بی کلاسه. ما را آدم های کم سواده، میدونی چی میگم؟ تو فیزیک شیب و میگن ضلع مقابل به مجابه، که تو ریاضی این تانجانت هم هست ولی تو فیزیک نیست. حالا بگذاریم، من یه نمودار براتون اینجا کشیدم، خوب گوش کنید، نگاه کنید، یه بار دیگه میکشمش. نموداره وی بر حسب آی این شکلی. اینجا رو دادم 6. خوب نگاه کن با بچه عزیزم، دقت کنید، این بر حسب آی. اینجا دادم 6، اینجا رو دادم 4، اینجا رو اگه اشتباه نکنم چنده؟ من تو نمی ببینم، 2. اینجا هم 2 دیگه. بچه ها این نموداره، این نموداره، گوش کن، و بر حسب آیی که من براتون کشیدم، دیگه دوتا باتری با هم نیستن که بخوای بگی کدوم اپسیلونش بیشتره، کدوم مقاومت درونیش. نه، و آیی یه باتریه، بهت میگه نیروی محرکه و مقاومت درونی چقدره. حتما میارم محمد، چشم، سال قبلیم میارم براتون اسکرین بگیرید، نگران نباشید. بازم تکرار میکنم بچه ها، تمام حل شده جزوات رو، همه این که من نوشتم و پی دی افش رو در اختیارتون میذاریم. این قصه نوشتن نخورید بچه ها، اگه نرسیدید یه سوال عکس بگیرید یا ننوشتید فکرتون رو درگیرش نکنید. من میگم پی دی اف جزوه رو در اختیارتون بذارم پر شده شو. باشه بچه ها، خب بیاید اینجا ببینم، سر بالا، سر بگو ببینم اپسیلون چنده. اپسیلون چنده؟ اپسیلون شده 6. اپسیلون 6. بله بچه ها نگاه کنید اینجا رو ببینید، اینجا عرض از مبدا دیگه، دقیقا جاییه که آی صفره. ببین اینجا صفر محور آی دیگه، جایی که آی صفره بیو اپسیلون با هم برابرن، اصلا اون نمودار عرض از مبدعشه دیگه، اپسیلون شده 6. خب ببینید من یه نقطه دیگه هم دارم اینجا، این نقطه به من داره میگه ببین اپسیلون رو که فهمیدی از عرض از مبدع 6، اپسیلون رو از عرض از مبدع فهمیدید 6، این نقطه به من میگه ببین وقتی آی شده 4 وی شده 2. حالا از این نتیجه گیری میگیم فرمول وی مگه نبود، فرمول وی مگه نبود اپسیلون منهای آر درونی در آی، فرمول وی بوده دیگه، ویو میذاریم 2، آیو میذاریم 4، اپسیلون هم که 6. جاگذاری میکنیم میگیم در نتیجه 2 مساویه با خودش گفته دیگه، جایی که آی 4 رو نمودار داریم میبینیم، جایی که میگه عباسیان، جایی که آی 4 وی 2ه، 2 مساوی است با اپسیلون چند؟ 6 منهای آر درونی ضرب در آی. از اینجا بچه این میان این ور، آیم که داریم دیگه، آیم جاگذاری کنیم، آیمون هم 4ه، ضرب در 4. این میاد این ور، اون میره اون ور، اون همون یه ور، این ور اون ور، خلاصه میرسیم به این که 4 آر میشه 4، پس مقاومت درونی من میشه 1 اوم و تمام. این هم مقاومت درونی، این هم مقاومت درونی. خب اما من نگاه کنید بچه ها، حواستون رو به این قضیه جمع کنید، شیب نمودار، اندازه شیب مقاومت درونیه و بدونید مقاومت همواره مثبت. اما بعضیا میگن آقا گوش کنید، سوال بچه هاست، آقا بله خودت گفتی، خودت به ما گفتی آقا
شیب این خط مگه نمیشه مقاومت درونی؟ میتونیم از شیب استفاده کنیم؟ آره. چجوری؟ بچه ها هر وقت شما خواستید جمله منو دقت کنید. هر وقت شما عزیزانم خواستید شیب یک خط رو پیدا کنید، باید یه مثلث قائم الزاویه پیدا بکنید بچه ها، که در اون مثلث قائم الزاویه اینجا می نویسم راه دو باید یه مثلث قائم الزاویه پیدا کنید که در اون مثلث قائم الزاویه اون خط وتر باشه، شیب وتر رو پیدا کنید. من الان اون مثلث رو براتون هاشور میزنم. ببینید یه مثلث قائم الزاویه است که این خط وترشه. والا به من میدونی ما بچه ها من ببینید اینجا نگاه کنید، من میگم طبق گفته عباسیان اندازه شیب این خطن میشه مقاومت درونی. حالا یه راه که اونه که عدد گذاری بکنم دیگه، خب چه اشکالی داره؟ میگم آقا راه سریع تری هم داره، یه ذره هوشتون رو به کار بندازید. من میگم شیب این خط مقاومت درونیه. یه مثلث قائم الزاویه پیدا میکنم که اون مثلث قائم الزاویه در اون مثلث قائم الزاویه اون خط بتر باشه. بیا اینجا، حالا من میگم بچه ها الان اندازه این ضلعمون که از اینجا تا اینجاست 4، اندازه ضلع مقابلمون هم که از اینجا تا اینجاست 4. حالا R مقاومت درونی که مساویه با شیب این خطه میشه ضلع مقابل به ضلع مجاور، میشه 4/4 میشه باز 1 او. خب اگر اینو فهمیدید یه اوکی به من بدید بچه، اگه فهمیدید اوکی به من بدید. مرسی بچه، خدا رو شکر که داره بازتون اینا دوره میشه. خیلی خوب، بدید سراغ شکل بعدی که من با کمک شما میخوام حلش کنم. شکل بعدی اینه، دوباره بچه ها یه نموداره و آیه اینجوریه. این دفعه بچه اگه دقت کنید مثلا نمودار رو تا آخر ادامه داده، اینی که بچه ها تا کجا ادامه بده نظر طراحه. نگاه کنید، این وی، این آی، این ده، این پنجه. خب بگید ببینم در این سوال محمد، اینم شبیه همونه دیگه، اینو گوش کنی یاد میگیری، اینم شبیه اونه، گوش کنید بچه سوال دارم، منو نگاه کنید. در این نمودار ولتاژ بر حسب جریان الان نیرو محرکه چند ولته؟ نیروی محرکه اپسیلون رو میخوام، بدو اپسیلون رو میخوام، بدو مرسی. معلومه که دهه، چون عرض از مبدا دهه دیگه. نگاه کن، این عرض از مبدا من که میشه اپسیلون ده. حالا بچه ها اینجا رو میبینید، اینجا رو میبینید داره به من چی میگه؟ میگه عباسیان وقتی آی بشه، گوش کن، میگه وقتی آی بشه 5، وی دو سر باتری چند میشه؟ 0 میشه. داره این پیام رو من میده دیگه، میگه ببین جایی که آی به 5 رسیده وی شده 0. حالا من رابطم اینه، وی مساوی است با اپسیلون منهای آر درونی در آی. اپسیلونی که به دست آوردم 10، میتونم به جای آی 5 بذارم، وی رو بذارم 0، بگم 0 مساوی است با 10 منهای آر درونی ضرب در آی هم که چنده؟ 5. که این میانی بر 5 آر میشه 10. خلاصه بچه ها آر درونی من میشود 2، میشه 2. یه راه اینه. اما بچه راه دوم استفاده از چی بود؟ میشه بگید راه دوم استفاده از چی بود؟ باریکلا از شیب. باریکلا شیب. میم آقا الان راه دوم،
خودت گفتی عباسیان، یادمه خودت گفتی، گفتی در نمودار وی بر حسب آی، دقت کن به جمله، در نمودار وی ولتاژ بر حسب جریان اندازه شیب مقاومت درونیه. من اگه بخوام شیب این خط رو پیدا کنم، یه مثلث پیدا میکنم که این خط وترش باشه، اندازه ضلع مقابلم که از اینجا تا اینجاست دهه، اندازه ضلع مجاورم که از اینجا تا اینجاست پنجه، میگم شیب که مساوی مقاومت درونیه میشه ضلع مقابل به مجاور، ده به روی پنج میشود دو اوم. خب بچه ها چه از بالا برید چه از پایین به دو اوم میرسید. فکر کنم بچه ها ولتاژ دو سر پیلو نموداراشو خوب خوب یاد گرفتید. اگه فهمیدید یه اوکی بدید، من خیالم راحت شه. بلد بودید و دورش کردین دیگه انشالله. حالا بچه ها انشالله برای قسمت جریان متناوبتون، من شنیدم معمولا بچه ایراد دارن تو مغناطیستون قوانین دست راست، اونا رو هم انشالله با هاتون خفن خفن کار میکنیم. بیاریم بالا اسکرین شات میخواید بگیرید. یه عالمه بچه جریان متناوب و مغناطیس، خدا رو شکر مغناطیس رو دوست دارید، هم مغناطیس رو با هم کار میکنیم. مساحت مثلث سطح زیرش میشه، آره، ولی به دردتون نمیخوره، توان پیل میشه، آره دختر گلم. نه کیف میکنید انشالله. شما همه تون درجه یکید بچه ها، اصلا نگران نباشید، با هم یه مغناطیس الغایی کار میکنیم، عالی عالی انشالله یاد بگیرید. متاسفانه حالا ما این 3-4 جلسه ای تا قبل از امتحانا در خدمتتون هستیم و خیلی هم زود انشالله سال کلاسای کنکور سال بعد رو سعی میکنیم شروع کنیم که انشالله بچه ها شما از بقیه جلو بیفتید. همیشه بچه ها کسر فشار کنکور کسریه که صورت کسر حجم مطالبه، مخرج کسر زمانه. حجم مطلب که دست من و شما نیست، باید استی کتابایی رو بخونیم. هر چقدر زودتر شروع کنید به جدی کار کردن، یعنی زمانتون رو بیشتر کنید، فشار کمتری سال کنکور بهتون میاد. خب بیا اینجا، بیایید اینجا بچه ها. توان در پیله ها چیه داستانش؟ من رو نگاه کنید، یه توضیح بدم بچه ها. همه تون میدونید خیلی بهتر از من که فرمول اصلی توان اینه، چه حالا تو مقاومت ها، چه تو باتری ها و هر جایی، توان تو خازن هم حتی، حالا برای شما توان تو خازن تعریف نمیشه، بگذاریم، کلا فرمول توان الکتریکی پی مساوی میشه با وی ضرب در آی. گوش کن حتما اونم توضیح میدم، نیروسنج رو تو سیم عامل جریان توضیح میدم. چشم، فعلا اینو گوش کنید. پی مساوی است با وی در آی. اون نیروسنج برای سیم عامل جریان درس مغناطیسه، مار مدار نیست. همه حواسا به من دیگه، بچه ها دقت رو بدید، متفرقه تایپ نکنید لطفا. توان پی میشود وی ضرب در آی. دو دقیقه پیش بهتون یاد دادم فرمول ولتاژ دو سر پیل چی بود؟ اپسیلون منهای آر درونی در آی. پس پی مساوی میشود اپسیلون منهای آر درونی در آی ضرب در آی. آی تو جفت اینا ضرب میشه، به این رابطه میرسیم. پی مساوی است با اپسیلون آی منهای آر درونی در آی به توان دو. دیگه حواسا به من، خوب دقت کنید بچه، همه حواسا به من. فرمول توان مفید یا توان خروجی پیل، نگاه کنید بچه ها، به این میگن توان مفید یا خروجی. میشه اپسیلون آی
به این اپسیلون های میگن توان تولیدی یا کل منهای آره درونی در آیدو. به این آره درونی در آیدو میگن توان تلف شده در پیل. یه چیز رو بچه دقت کنید، یه چیز رو دقت کنید، من بهتون بگم، خوب توجه کنید، حرف من حرف مهمیه بچه های عزیزم. یه نکته‌ای بهتون میگم، خواهش میکنم حواستون رو بهش جمع کنید. همیشه باتری یک توانی رو تولید میکنه، اون توانی که تولید میکنه میشود اپسیلون ضرب در آی. اما بچه ها یه مقداری از توانش، اون توانی که تولید کرده، همش رو نمیتونه بده به مدار. یه مقدار از اون توان تولیدیش تو خود مقاومت درونی هدر میره به دلیل وجود مقاومت درونی. به اندازه آره درونی در آیدو توان در پیک تلف میشه، تفاوتش میشه توان مفید یا خروجی. یه بار دیگه نگاه کنید بچه ها، من یه شکل ساده براتون اینجا میکشم، یه شکل ساده میکشم. خوب نگاه کنید، مثلا شما فرض کنید من یه همچین چیزی دارم، یه باتری دارم اینجا بچه ها، یه مقاومت بهش بسته. خوب نگاه کنید، این مقاومت خارجی آره، یه باتری که هم اپسیلون داره و هم آره درونی. الان میگم چرا توان مصرفی همونه آرمین، راجع به همین قضیه میخوایم صحبت کنیم، الزاماً نه، گوش کن بفهمیم. بچه ها فرمول توان خروجی، توان خروجی، پی خروجی یا مفید چی بود؟ بود اپسیلون آی منهای آر درونی در آی دو. گفتیم یه باتری توان اپسیلون آی رو تولید میکنه، خوب گوش کن بابا، اپسیلون ضرب در آی رو تولید میکنه، آر درونی در آی دو توش تلف میشه، آر درونی در آی دو توش تلف میشه. خروجی بهت میده چی بچه ها؟ اپسیلون آی منهای آرایدو. اما سوال من اینه، باتری توان خروجی شو میده به کی؟ به کی میرسه این توان خروجی؟ خب آقا یه چیزی تولید کرد، یه مقداری توش کم شد، یه توانی اومد بیرون دیگه. آباری کلا، باز بچه ها باتری توان خروجی شو میگه ببین من به اندازه مثلا اپسیلون آی، یه عدد مثال میزنم، میگه آقا من 40 وات تولید کردم، به اندازه 5 وات تو خودم تلف شد، خروجیم شده 35 وات. حالا باد مقاومت عزیزی که به من وصلی، بیا این 35 وات رو مصرف کن دیگه. میخواد به تو بگه ببین عزیز من، توان خروجی یا مفید باتری برابر همون توان مصرفی این مقاومت هست که بهش وصله. پس بچه من میتونم بگم پی که توان مصرفی مقاومته، مقاومته میشه فرمولشی آره خارجی در آیدو. خب میشه آره خارجی در آیدو. داستان اینه، میگه این دوتا با هم برابرن، سیم نه سیما آرمانی هنده، ما سیم رو فرض میکنیم تلف نمیکنه هیچ انرژی رو، سیم های ما آرمانی هن. پس اگر یه جا دیدید بچه ها به جای توان مفید میگه توان مصرفی، غلط نیست. اما چرا اینجوری میشه؟ چون باتری توان خروجیشو میده مصرف کننده واسهش مصرف میکنه. اینا چون با هم برابرن میتونیم بگیم یا توان خروجی پیل یا توان مصرفی مدار، فرقی با هم نمیکنه. بچه ها فهمیدید چرا توان خروجی پیل رو یه جاهای توان مصرفی هم میگن؟ اگه فهمیدید اوکی بدید، پس حفظ نکنیم دیگه، حفظ نکنیم، بفهمیم بابا باتری یه توان خروجی داره که اون رو میده به مصرف کننده های مدار، حالا
یا یه مقاومته یا معادل یک سری مقاومته، اونا واسهش مصرف کنن. به همین دلیل میان این دوتا با هم برابرن. عالی. خب اما اینا رو بهتون گفتیم و یادتون باشه بچه ما معمولا از فرمول پایینی استفاده کنیم راحت تره. مثلا نگاه کن، میگه دو سره یک مقاومت 8 اوهمی را، خوب نگاه کن، میگه دو سره یک مقاومت 8 اوهمی. این شکل ساده ازش بکشم، به یه باتری وصل کنم، چون مقاومت دارید 8 اوم، به یه باتری وصل کردید. نگاه کنید، شما اینجا یه مقاومت دارید R مساوی با 8، به یه باتری وصل کردید که اپسیلون باتری شنده اپسیلون هست 10، R درونیش هم خودش گفته 2، 2 ولت، این 2 اومه، این هم 8 اومه. خب میگه بچه ها توان خروجی پیل رو محاسبه کنید. حالا من نظرم اینه علاوه بر توان خروجی پیل ما با هم توان تولیدیش هم حساب کنیم، تلف شدهش هم حساب کنیم، تفاوتش هم ببینیم چقدره. سوال، به نظر شما جریان الان چند آمپره؟ جریان گذرنده از این مقاومت و باتری چنده؟ باریکلا جریان میشه 1. آقا از کجا فهمیدیم؟ خب فرمول جریان آی هست اپسیلون نیروی محرکه تقسیم بر آر خارجی به اضافه آر داخلی. اپسیلون چند ولته؟ 10 ولت به روی. آر خارجیمون 8، آر درونیمون 2 که 8 به روی 8 به اضافه 2 میشه 10، 10 دهم جریان میشه 1 آمپر. توان خروجی فرمولش اینه هست اپسیلون آی منهای آر آی 2. فرمول اصلش اینه دیگه، میشه اپسیلون آی منهای آی آر 2. بستگی داره، باتری ماشین هم وقتی زیاد تلف میکنه میرسه، نه اینجوری هم نیست، مساوی میشه. اپسیلون چنده بچه ها؟ 10. اپسیلون 10، اپسیلون آی ضرب در 1 منهای آر درونیمون چنده؟ 2 ضرب در آی به توان 2، 1 به توان 2. خب ببخشید، 10 ضرب در 1 که می شود 10، 2 ضرب در 1 به توان 2 هم میشه 2. حالا بچه ها به این 10 میگن توان چی کل که اپسیلون آی، به این دوه میگن چی توان تلف شده، که اگه این دوتا رو از هم کم کنیم توان کل یا تولیدی، اگه این دوتا رو از هم کم کنیم در نتیجه توان خروجی پی میشه 10 منهای 2 میشود 8 وات. اما یه راه دیگه هم داشت، نگاه کنید راه 2. عباسیان خودت گفتی، چی گفتی؟ گفتی توان مفید یا توان خروجی باتری برابر با اون توانیه که مقاومت داره مصرف میکنه. پس من برای توان مفید یه فرمول دیگه هم دارم، اون فرمولم هم اینه پی مساوی با آر خارجی در آی 2 که آر خارجیم 8 ضرب در 1 به توان 2 بازم میشه 8 وات. که من همیشه میگم بچه ها هیچ فرقی نمی کنه، هر دو به یک جواب میرسید، ولی معمولا بچه ها تو کنکور طراح خیلی واسش مهمه، یعنی یه جوری سوالو طرح میکنه که تو اگه با آر خارجی در آی 2 بری خیلی واسط آسون میشه، با اپسیلون آی منهای آر آی 2 سختتر میشه، طولانی تر میشه، یه ذره سختتر میده، میخواد ببینی اینو تو بلدی یا نه.
که دونستن این قضیه خیلی مهمه. اگر چند مقاومت، سارا میگه آقا اومدیم و چند تا مقاومت داشتیم، یه مقاومت نبود، دو تا، سه تا، پنج تا، ده تا مقاومت بود که سری و موازی به هم بسته شده بودن، ایرادی نداره. اگر ما چندین مقاومت هم داشتیم، به جای اون آره باید آره معادل خارجی رو بذاریم. خب این از این. اما من یک نموداری میخوام براتون بکشم، خواهشی که ازتون دارم بچه ها، اینجوری زول میزنید تو دوربین، خب اینجوری خیلی نکته‌ای که میخوام بگم مهمه، یعنی ظلم میزنید. چیزی که میگم بچه شاید تو تست ها خیلی مهم باشه، خیلی مهمه، گوش کنید. شما فرض کنید، یعنی بچه ها دقت کنید، همه تون حواستون باشه، لطفاً با دقت زیاد گوش بدید، دیگه هیچی نمی نویسید بچه ها، دوبله توجه کنید. این نکاتی که الان میخوام بهتون بگم شاید توش یه ریزه ایراد داشته باشید، پس با دقت توجه کنید. فرض کنید من یک باتری دارم که این باتری رو میتونم به مقاومت‌های خارجی متفاوتی وصل کنم. میگه نمودار توان مفید بر حسب اون مقاومت خارجی، اگه بکشیم بچه ها شکلش اینجوری میشه. لطفاً حواستون رو جمع کنید بچه ها، این نمودارها رو اصلا میگم حفظ کنید، قیافش رو تو ذهنتون داشته باشید، لطفاً اینقدر مهمه بچه ها. نمودار توان مفید بر حسب مقاومت خارجی اینجوری، یعنی بچه ها جایی که اینجا مقاومت خارجی صفره، توان مفید یا خروجی باتری هم صفره. یعنی شما اگه یه سیم وصل کنید که مقاومت نداره، سیم بدون مقاومت وصل کنید دو سر یه باتری، بعد بگید توان خروجیش چنده، میشه صفر. اینجا رو نگاه کنید، اگر آر بی نهایت هم زیاد بشه، خوب گوش کن، اگر آر شما بی نهایت هم زیاد بشه، یعنی تا بی نهایت هم آر رو زیاد کنیم، باز توان صفره. یعنی بچه ها وقتی آر صفره، توان صفره، وقتی آر بی نهایت زیاد میشه، باز توان چند میشه؟ صفر. اما یه جایی هست اینجا، خوب نگاش کن، اینجا یه جایی هست که توان ماکسیمومه، توان به بیشترین مقدار خودش میرسه. بچه ها این یه اثبات نسبتاً طولانی داره، ولی چون تو تمرینای کتاب اومده مهمه، نمیخواد اثباتش رو بلد باشید، اینو از من همیشه رو ذهنتون باشه، هر وقت این مقاومت خارجی که وضع کردید به باتری با مقاومت درونی یکسان شد، توان بیشین است. پس بچه ها کی توان بیشین است؟ زمانی که مقاومت خارجی و مقاومت درونی با هم برابر شن. پس دقت کنید بچه ها، اگر مقاومت خارجی شما اندازش به اندازه مقاومت درونی نزدیک شه، توان همیشه زیاد میشه، اما اگه کم شه میگیم کم میشه. بچه ها اگر این نکته رو فهمیدید، یه اوکی به من بدید. وقتی بی نهایت آی صفره، حالا یه نمودار دیگه هم داریم که من بهتون یاد بدم، نمودار پی بر حسب آی، نگاه کنید که این دوتا بچه بیشترین تست های سخت از این دوتا نمودار میاد، تست ها. حالا شاید معلم مدرسه‌تون از این سوال نده، ولی من این سری نکات باحال اینجا بهتون یاد میدم، باهاش میرید تست ها رو دیگه پاره میکنید. منو نگاه کن،
نمودار پی بر حسب آی اینجوریه. اینجا هم بچه ها پی بر حسب آی، ولی بچه ها یکی میشه سهمی میشه. چرا؟ چون پی هست اپسیلون آی من آی آرای دو بر حسب آی درجه دو دیگه این شکلی میشه. میگه بچه ها این جمع پیچی ماکس. حالا آی فرمولش چی بود؟ آی بود اپسیلون به روی آر به اضافه آر. من اگه این آر خارجی، خوب نگاه کن بابا، اگر آر خارجی مساوی با آر درونی میشد، آیم میشه اپسیلون به روی دو تا آر. پس این هم یادتون باشه بچه ها، وقتی توان بیشین است، وقتی توان بیشین است، آی یا همون جریان میشه اپسیلون به روی دو آر. حالا به من میگه عباسیان توان پس بچه‌ها من براتون نمودار بهتون نشون بدم، تو نمودار جزومون خوب دقت کنید. میگم پس بچه‌ها وقتی توان اینجا ماکسه، ببین اینجایی که آی بشه اپسیلون به روی دو آر، پی ماکسیموم میشه. اینجا پی ماکسیموم. حالا من سوال ازتون میپرسم، به نظر شما عزیزای من، بیاید اینجا من یه سوال، پی ماکسیموم چجوری حساب میشه؟ میگم آقا پی ماکس رو حساب کنید چنده توی باتری. خب گوش کن، الان توضیح میدم. بیا اینجا. نه گوش کن بهتون توضیح میدم. بیا اینجا یه بار یه دقت کنید بچه ها، یه نکته از من یادتون باشه، هر وقت توان بیشین است که آر خارجی مساوی آر درونی بشه، اینو یادتون باشه. تا اینجا مشکل ندارید بچه ها؟ این یه دونه رو بفهمید. الان با هم دیگه دوباره تکرار میکنیم، غصه نخورید ها، اینو یاد بگیرید بچه ها، خیلی خفنه. تا اینجا اگه مشکل ندارید اوکی بدید. یه ذره مطلبش سخته برای تست هاست. گوش کنید آقا، کی توان بیشین است اینو حفظ کن، اینو حفظ کن آقا. بگو توان وقتی بیشین است که آره خارجی مساوی با آره درونی باشه. حالا تو این حالت آی به دست میاد، آی مگه نیست اپسیلون به روی آر به اضافه آر؟ پس آی میشه اپسیلون به روی آر به اضافه آر میشه اپسیلون به روی دو آر. از طرفی فرمول توان هم یه فرمولش هم بوده آرای دو دیگه، مگه یک فرمول توان آرای دو نیست؟ یه فرمول داره دیگه، فرمول آرای دوه. من به جای آرش میذارم آره درونی، چون وقتی که آره خارجی مساوی آره درونی بشه توان ماکسیمومه. پس این پی اگه بخواد ماکسیموم بشه، بیشترین حالت بشه، این آره میشه آره درونی، ضرب داره آی به توان دو. آیم اپسیلون به روی دو آره میشه به روی اپسیلون به روی دو آر به توان دو، که میشه آر زب داره اپسیلون دو به روی مخرجم به توان دو برسه میشه چهار آر دو. بچه اپسیلون به روی دو آر به توان دو میشه اپسیلون دو به روی چهار آر دو، که آر با توان دوی اون میره، فرمول توان ماکسیموم میشه اپسیلون دو به روی چهار آر. به این میگن بیشینه یه توان در یک باتری. منو نگاه کنید، نمیخوام اینو حالا الزامم بگم اینو حتما باید حفظ باشید، تو تستا انقدر قشنگ میفهمید قصه نخورید. پس بچه ها من فقط اثبات کردم که پی ماکسیموم میشه اپسیلون دو به روی چهار آر. اما بیایید با هم سوال حل کنیم. گوش کن آقا، من یه سوال دادم، چشتو باز کن. گفتم در مدار شکل زیر توان خروجی پیل میشین است. اولین سوال آقا، من وقتی به من داره تو سوال میگه، بچه‌ها اینو خیلی تو کنکور میبینید، تو تستای کنکور پره،
توان بیشینه است، توان خروجی بیشینه است، توان مصرفی بیشینه است، توان مفید بیشینه است. بچه ها همین که تو صورت سوال میگه توان مفید یا خروجی بیشینه است، چه نتیجه گیری میتونید بکنید؟ چه نتیجه گیری میتونید بکنید؟ آباریک ببین، نتیجه گیریش اینه که مقاومت خارجیه که به باتری وصله مساوی مقاومت درونیه. خب مقاومت درونیم دوه، پس اینم دوه دیگه. فهمید؟ بفهمید. خب میگه عدد ولت سنج عدد آمپر سنج. آقا اصلا نمیخواد تو فرمول آی اینو بدونی. میگم مگه فرمول آی نبود اپسیلون به روی آر به اضافه آر، پس میشه اپسیلون که دهه به روی آر به اضافه آر، به روی چند بچه ها؟ دوی به اضافه دو، ده چهارم میشه دونیم آمپر. سخته بچه ها این الان؟ اینقدر اذیت شدید؟ ده سخت بود؟ نه، خدا خیرت بده. اینجوری هم مثلا قیافه هاشون ترسناکه که من فقط دوست دارم تو یه چیزی رو بفهمی، تو عزیز من یه چیزی رو درک کنی. وقتی توان به بیشترین مقدار میرسه که مقاومت خارجی و درونی با هم برابر شن. عدد ولت سنج، چون دو تا راه دارید واسه وی، یا بگید عدد ولت سنج وی میشه اپسیلون منهای آر درونی در آی، که میشه اپسیلونمون چند؟ ده منهای دوی ضرب در دونیم. بچه دوی ضرب در دونیم میشه پنج، ده منهای پنج مساوی میشه با پنج ولت. یه راه اینه که بگید وی میشه آر خارجی در آی، که آر خارجیمون باز چنده؟ دوه. ضرب در آیمون دونیمه، باز هم میشه پنج ولت. پس چیزی که شما ها باید بفهمید اینه بچه، قیافه اون شکل ها خیلی گولتون نزنه. آجارا بچه ها نبضشون قطع میشه تا اون شکل نموداره رو میبینن، تمام نبضا قطع، مردمه که چشم به یک جا خیره، یعنی عملا علائم حیاتیتون میره، قالب تویی میکنید، حتی میگن مردمه که چشمتون به نور شدید هم دیگه واکنششون نمیده. دیدی چی گفت؟ دیدی عباسیان اینو کشید، اینو کشید، دیدی؟ این رفت بالا اومد پایین، چه انتظاری از من؟ من بفهمم اینو؟ خدا قرشته میگیره تو این ماه مبارک؟ بابا همین که اصلا یه قیاییت ترساک میبینه دیگه چی؟ نبضا قطع همینجوری من اصلا مقاومت کنیم نکنه بفهمم؟ بابا خبری نیست، ازت نکن خودتو. مقاومت خارجی و درونی با هم برابر بود، توان ماکسیمومه. اگه فهمیده اوکیشو بده ببینم. آوری کلا. خب بچه یه دوتا تست گذاشتم اینجا براتون، ببینم هنوز هیچ گزینه ای نزنید بچه، هیچ گزینه ای جواب ندید. هر وقت بهتون اجازه دادم، هر وقت بهتون اجازه دادم بچه گزینه رو هم بگید. اول به این سوال فکر کنید، هیچ کس گزینه نده، هر کسی خودش اول واسه خودش به سوالشش فکر کنه. یک دقیقه، 30 ثانیه فکر کنید، 30 ثانیه فکر کنید. نظرتون رو بزنید بچه، به نظر کدوم گزینه درسته؟ به نظرتون گزینه مورد نظرتون رو بزنید. بین علما اختلاف افتاده، نصف میگن گزینه 3، نصف میگن گزینه 4. بیایید بچه ها با هم، گفتم نموداراش رو حدودی بلد باشید. بابا اگه شما حدودی بخواید نمودار توان بر حسب مقاومت و یه حدودی حدود بخواید ببینید چه شکلیه، تقریبا چه شکلیه که قبلا بهتون گفتم، این شکلی میشه بچه. این پیه، این آره، قیافش اینجوریه.
بچه ها اگر شما مقاومتتون رو از صفر یواش یواش زیاد کنید تا جایی که آر مساوی با آر خارجی میشه، اول توان زیاد میشه بعد شروع میکنه به کم شدن دیگه. نه ببینید بچه ها، من اگه مقاومتم رو از صفر زیاد کنم تا بی نهایت، توان اول زیاد میشه چون بالاخره به این عدد میرسم، بعد دوباره کم میشه. الان به نظر شما پس کدوم جواب گزینه این تست میشه بچه ها؟ ببینید بچه ها، کنکور اینجور چیزاست که دانش آموزی که درس و بلد تست و غلط بزنه. ببین الان شما درس و بلدید، میدونید اگه مقاومتتون از صفر بیاد تا بی نهایت زیاد شه، توان خروجی اول زیاد میشه بعد کم میشه. میایید خیلی خوشحال گزینه سه رو میزنید، میرید خواب، باریکلا سونیا نکتشو گفت، میرید خونه، بابا فیزیکو 80 زدم، مامان فیزیکو 90 زدم، میرید واسه دانشگاه آماده میشید، کیف میخرید، بالاخره مایحتاج درست کنید، بعد خدای نکرده به جای پزشکی زرشکی هم قبول نمیشید. دقت کنید سر کنکور بچه‌ها، نشه از پزشکی برید زرشکی. ببین بابا نمیتوانه سار نظر کرد، چون من نمیدونم اول مقاومتش چند بوده، که نگفتم از صفر تا بی نهایت، که بابا همینجوری گفتم مقاومت رو زیاد کنم. من چه میدونم این رئوستای چند بوده داره زیاد میشه. گرفتید چی شد بچه‌ها؟ یعنی کسی که سوالو بله اونه گفتن چهار درست گفتن، ولی یه عده‌ای هم درس و بلد بودن و غلط جواب دادن. حواستون باشه کنکور 30% سوالاش اینه. کسی که بلده اشتباه کنه و غلط بزنه، اتفاقا تو 20-30% دقت خیلی مهمه بچه ها. اگر میگفت مرعوستا از صفر تا بی نهایت تغییر میکند، توان ابتدا افزایش و سپس کاهش داشت. اما بچه ها اینجا نگفته، اون موقع میشد گزینه سه. اگر میگفت داره، این اگر رو ولش کن، این اگر حالا که نگفته، اگر اینو گفته بود داره اول زیاد میشد بعد کم میشد، ولی خبری از این اگر نیست. کنکور اینه دیگه، میگه فقط مقاومت رو زیاد میکنم. چه میدونم شاید مقاومت از اون اولش از آر بیشتر بوده، بعد نگفته تا کجا زیاد میکنم، که پس اظهار نظر نمیتونیم بکنیم. شاید زیاد شه، شاید اول زیاد شه بعد کم شه، شاید کم شه، پس اصلا نمیشه اظهار نظر کرد. اون موقع میشد گزینه سه. خب اگر فهمیدید اوکی بزنید، اگر فهمیدید اوکی به من بدید. خب بچه ها بذارید من یه یاداوری بکنم ساختار رئوستا رو. بچه‌ها من یه یادآوری بکنم ساختار رئوستا، چون رئوستا خیلی مهمه. بچه‌ها بگید ببینم رئوستا کارش چیه؟ یه توضیح رو اسم رئوستا من یاد دوره بکنیم. رئوستا کارش چیه؟ کار رئوستا برای چی استفاده میشه؟ برای کنترل جریان در مدار استفاده می شود. رئوستا که بهش میگن مقاومت متغیر، هم میگن مقاومت رو تغییر میده. بچه ها رئوستا ویژگی مهم دیگرش از دسته مقاومت های چیه؟ بچه ها بگید از دسته مقاومت های چیه؟ چه مقاومتیه؟ نه خیلی متغیر که میدونم هست، خارجی، پیچه ای، باری که الله کیمیا درست گفت، کیمیا درست گفت پیچه ایه. بچه ها اینجا خالی ها رو بهتون باشه، پیچه ایه که از سیمی با مقاومت ویژه بالا، یادت باشه از سیمی با مقاومت ویژه بالا ساخته می شود. بعد مقاومت ویژه‌اش بالا باشه که با تغییر طول، که با تغییر طول تأثیر زیادی تو مقاومت بتونید بذارید.
پس بچه چند تا نکته راجع به راستا بلد باشید. مقام متغیر راستا برای کنترل جریان در مدار استفاده میشه، اوکی؟ از دسته مقاومت های چیه؟ پیچه ایه. خب از سیمی با اونقدر ویژه بالا ساخته میشه. بچه ها یه نکته دیگه راستا داره ما اونجا خالی امکان داره بیاد، راستا را از بیشترین مقاومت در مدار قرار میدهند. از کدوم مقاومتش؟ بیشترین مقاومت. حواستون باشه، یعنی بچه اول مقاومت روستا رو میزنن روی ماکسیموم، میبندنش تو مدار، بعد میارن رو اونی که میخوان، چون اگه بذارن رو مینیموم امکان داره جریان انقدر زیاد چه اجزای مدار رو بسوزونه، چون مقاومت از یه اندی بیشتر بشه آسیب نمیزنه به مدار. اما فرض کنید دستگاه های شما واسه یه آمپر خاصی طراحی شده، راستا اگه خیلی خیلی کم بشه یهو مقاومتش، یهو جریان خیلی زیاد میشه، میزنه قسمتی از مدار میسوزه. به خاطر همینه تو آزمایشگاه ها و در واقعیت هنوز راستا رو که میخوان بیان تو مدار ببندن، اول مقاومتش رو میزنن رو ماکسیموم، تو مدار میبندن، بس میکنن، بعد میارن رو اون مقاومتی که میخوان. فهمیدید بچه ها؟ نه راستا چیزیش نمیشه، اونم میگم چشم. حالا معنی کنید یه توضیح بچه ها بدم. راستا رو یه بار تو کنکور غلط بستنش هم سوال اومده بود. نگاه کنید من درست و غلط بستن راستا رو بهتون یاد بدم. شما فرض کنید این راستا یه راستا است، خب راستا یه همچین چیزیه. خب مثلا یه همچین میله اینجا داره، جالبه بچه ها روستا رو غلط بستنش هم تو کنکور سوال اومده. خوب بلد باشید، یه خروجی اینجا داره، یه اینجا داره، یه سیم، یک چیزی داره به اسم لغزنده که به میان لغزنده، خب به این میگن لغزنده. حواسا به من بچه ها، درست بستن روستا اینه که شما مثلا قطب مثبت باتریتون رو وصل کنید به اینجا، قطب منفیتون هم وصل کنید به اینجا. خب این درست بستنه. جریان از اینجا میاد، آی حرکت میکنه، میاد درون راستا، از روی این حلقه میپیچه، از روی این حلقه میپیچه، از روی این حلقه میپیچه، دیگه بچه از این مسیر نمیره، میاد از اینجا حرکت میکنه. خب از قطب مثبت جریان خارج میشه. حالا یه سوال بچه‌ها، منو نگاه کنید. به نظر شما اگه من تو حالت دو لغزنده رو بیارم اینجا، این دفعه جریان باید بیاد از تو این بچرخه، از تو این بچرخه، از تو بچرخه، از اینجا بره. این کاری که کردم مقاومت من کم شد یا زیاد شد؟ آباری که الان مقاومت بیشتر شد. چرا؟ چون اون تعداد حلقه هایی که قرار بود از توشون جریان رد شه زیاد شد. حالا تو کنکور سراسری این شکل کتاب دیگه، همتون دیدیدش، این شکل کتاب. کنکور سراسری چی سوال داد؟ نگاه کنید بچه ها ببین عوضی بازیش چی بود تو کنکور. من این شکل داد، همه بچه هم گفتن چه سوال آسونی، اینو که خواهر پدر ما هم بلده، یعنی عمه گرامی هم بیاد اینو حل میکنه. آقا این چه سوال آسونی تو کنکور اومده بود. خوراک بی دقت‌ها که بعداً خدای نکرده پزشکیاشون تبدیل به زرشکی میشه. چی بود؟ اینجوری بود، اومده بود یه همچین چیزی داده بود، راستا رو کشیده بود، گفته بود بچه ها اینجا خروجی بود، اینجا هم اینجوریه، یه پای است، اومده بود یک لغزنده هم اینجا کشیده بود برامون، اینجا هم داده بود. بچه‌ها بعد اینو وصل کرده روی باتری، اینجا مثلا مثبت وصل کرده منفی، گفته بود بچه‌ها لغزنده به چپ حرکت میکنه، به راست حرکت میکنه، مقاومت کم میشه زیاد میشه.
تغییر نمیکنه باریکالله، چون غلط بستی رو استا رو. این چه وضعه رو استا بستنه؟ اینی که تو بستی که بابا جریان از مثبت میاد اینجوری میچرخه توی همه حد دیگه، نمیاد اینجا بره از این بالا بره اینجا که وله، میاد کل حلقه های رئوستا رو میچرخه و اینجا میره بیرون. یعنی رئوستا الان در ماکس مقاومتشه، حالا این حلقه میخواد اینجا باشه، میخواد اینجا باشه لغزنده، میخواد اینجا باشه، فرقی نمیکنه. تو یعنی هر چه قدم اینو تکون بدی رئوستا غلط بسته شده، مقاومتش ثابت. اصلا بابا کار رئوستا اینه که مقاومت رو کم و زیاد کنه. تو یه جوری بستی ثابته دیگه، غلطه دیگه. بچه ها من انقدر تو این کلاس کنار شما حال کردم واقعا نفهمیدم که ای تایم کلاس گذشت، ولی آنچه که گویاست مثل این که کلاسمون تایمش تمومه. نه واقعا داره اینو. خیلی بچه کلاس باحالی بود، کنارتون لذت بردیم. براتون به زودی بچه ها همین الان میگم این پی دی اف های نوشته های منو برسونم به دستتون، داشته باشید. انشالله هفته دیگه بچه ها کلاس با هم داریم، مغناطیس با هم کار میکنیم، کلی قانون دست راست و جرم و تناوب و اینا رو سعی میکنیم تو القا با هم کار کنیم که براتون سخته. خیلی حال کردیم کنارتون، بچه های درجه یک و خفنی خوبی بودید. انشالله هفته دیگه میبینمتون. پیروز باشید و سربلند.